با سلام خدمت امران کوکستان. امروز قرار بود با اشتباه بریم بیرون ولی دیر شد و ماه رمضان هم هستش، دیگه نتونستیم بریم بیرون. خب بحثی که برای امروز برای دوستان در حد توانای خودمون در نظر گرفتیم، متولدین هر ماه که یعنی سوالی بود، گفتم بیای سوالا رو در حد توانای خودمون لااقل جوابی بهش بدیم. متولدین هر ماه چه سنگای براشون خوبه، اصلا انرژی تو سنگا چی هستش و چطور به دست میاد. ماهای سال 12 تا عمو جان هستش. خب یکی فروردین و تا آخر که اسفند هستش. فروردین و آذر و مرداد، دقت که اینا من اینجا یادداشت کردم که یادم نره. فروردین، آذر و مرداد عمو جان، اینا عنصرشون آتش است، یعنی طبعشون آتشی مزاجن. اینا گرما به اضافه خشکی، گرما و خشکی طبع این افراد هستش. چیایی که برای افراد مثلا سنگایی که با چه طبع رنگی برای اینا خوبه، یا قرمز یا نارنجی پررنگ یا ارغوانی. خب اینا آدمای گرم و صمیمی ان، خونگرمن، خلاقن، سرشار از زندگی ان. اینا که عنصرشون عنصر آتش هستش، ولی زودرنج و وسواس فکری هم دارن، یه خورده کینه و داره خصوصیات هم هستن. اینایی که عنصرشون آتش هستش، مثلا فروردین آتشی هستش. متولدین فروردین عنصرشون آتش هست. اون سیاره‌ای که مربوط بهش هستش مریخ هستش. سنگ مورد نظرشون الماس هستش. چیایی که مثلا این طبعشون یه خورده به سرخی گرایشش، یا آکومارین یا سنگ خون یا همو حدید هستش. آذر که اینا اول طبع آتشی رو بگم، آذر که برج نهم سال هستش، عنصرش آتش هست. سیارش مشتری هستش عمو جان. رنگ فیروزه یا یاقوت سرخ یا آمتیز، رنگ‌های ارغوانی تقریبا برای اینا خوب است. مرداد آتشی هستش، عنصرش اون سیاره مربوط بهش شمس هستش عمو جان. زبرجد، اونیکس و سلیمانی سیاه برای اینا مثلا تعریف شده. بعد میریم رو بحث آبی. اسفند، آبان، تیر عمو جان. اسفند، آبان، تیر، اینا عنصرشون عنصر آب هستش. اینا آدمای فداکار و درک بسیار بالایی دارن، قابل اعتمادن، انعطاف پذیرن، زود باور و غیر منطقی عمو جان هستن. اینا سرما و رطوبت از طبع اینا هستش. اسفند مشتری هستش، اون سیارش به آکومارین و فیروزه هستش. آبان عنصر آبی، اون سیاره مربوط بهش مریخ هستش، توپاز و آکومارین و obsidian. تیر آبی، اون سیاره مربوط بهش قمر هستش یا ماه، یاقوت سرخ، زمرد، اپال. بعد از بحث آبی خارج میشیم، میریم رو بحث کسایی که عنصرشون خاک هستش. متولدین دی، اردیبهشت و مهر عمو جان. خب دی، اردیبهشت و مهر، اینا عنصرشون خاک هستش. اینا آدمای ثابت قدم و سازگار و وفادار و همدلن. عمو جان بگیر. اومدن از ما خبر بگیرن، جفت کردن. اینا 2 سال شده اینجا عمو جان. خب آدمای ثابت قدم و سازگار و وفادار و همدل و همدرد، انرژی بخشن. هر جایی که میرن آدمای پر انرژی ان. محافظه‌کار و انعطاف بدنی، اینا انعطافی که بخوان تو مسائل مشکلات به خرج بدن کم عمو جان. ماه دی خاکی، اون سیاره مربوط به زحل است. عقیق و گارنت و لاجورد سنگای مربوط به اینا هستش. اردیبهشت خاکی، اون سیاره مربوط بهش زهره هستش. زمرد، گارنت، اونتورین و فیروزه است. مهر خاکی هستش، اون سیاره مربوط عطارد هستش. اپال و لاجورد و زبرجد و عقیق. بعد از بحث خاکی خارج میشه، میام رو بحث بادی که گرما و رطوبت هستش. طب اینا گرما و رطوبت هستش. آدمای شوخ طبع و جذاب و بی خیال و مستقلی هم بالاخره همونجا. بهمن هستش که عنصرش باد است. سیاره مربوط بهش زحل، آمتیست و گارنت و جاسپر زرد براشون تعریف شده. تو چی هستی؟ تو این
سیاره. شهریور هستش بادی و سیاره مربوط بهش زهره هستش. یاقوت کبود سنگش یا اصلیش یاقوت کبود هستش و جاسپر که برای اینا انواع جاسپر هستش. و خرداد بادی هستش، ستارهش عطارد. خب مروارید سنگ ما اینا مروارید هستش، یکی هم ما سنگ ما هستش، یکی هم سیترین هم. این خواص تبا بود که گفتم مثلا تب آتشی گرما و خشکی تو بدنشون غالب هستش، تب آبی سرما و رطوبت تو بدنشون غالب هستش و در تب خاکی سرما و خشکی غالب هستش، سردی و خشکی دارن. و تو تب بادی یا عنصر بادی گرما و رطوبت هستش که غالب هستش. این سالا زیاد به بحث سنگ ما مربوط نمیشه، به خاطر سنگ بعد ستاره و سیاره سنگاش هم نوشتم که یه خورده به بحث مربوط بشه، به بحث سنگ مربوط خواهد، یک لاغلی ربطی به کار سنگ داشته باشه. یه لحظه حواسم با ایبونا پرد شد. باز به ترتیب همینجوری سنگای متولدین ما رو بگیم. فروردین الماس، یاقوت سرخ، آکومارین سنگ خون که یا همه حدید هستیم. بعد از فروردین اردیبهشت هستش، زمرد، گارنت، اونتورین و فیروزه هستش. فروردین، اردیبهشت، خرداد. مروارید سنگ ماه سیترین، تیر، یاقوت سرخ، زمرد، اپال هستش. مرداد زبرجد، اونیکس، سلیمانی سیاه هستش. شهریور بعد یاقوت کبود و انواع جاسپر براشون سنگ ماه تولدش، انواع جاسپر، یاقوت کبود و انواع جاسپر هست. مهر هستش که اپال و لاجورد و زبرجد و عقیق هستش. آبان توپاز، آکومارین، obsidian. آذر فیروزه، یاقوت سرخ و آمتیست همونجا. بعد از آذر دی، عقیق، گارنت، لاجورد. بعد بهمن هستش که آمتیست و گارنت و جاسپر زرد هستش. بهمن، اسفند، آکومارین و فیروزه هستش سنگای متولدین ما. این برای سنگا تعریف شده. حالا حتما باید از این سنگا استفاده کنن؟ نه. فیروزه و عقیق برای همه ماه تولد اونجا خوب هستش. فیروزه و عقیق، انواع عقیق. بر اساس مثلا شما بگیرید سنگا بر چه اساس طبقه بندی شدن. افرادی که مثلا زود رنجن یا سریع عصبانی میشن. خب افرادی که سریع عصبانی میشن اونجا مثلا چیایی که باید رنگ یه خورده ملایمتر استفاده کنن، مثل آبی، چیایی که رنگ آبی تا سبز دارن. افرادی که مثلا باز بیحالن، مثلا حالت تو چی هستش که سردی دارن به حالت بیحالی، رنگ قرمز. مثلا تو جنگای قدیم دیدین لباس سربازا بیشتر رنگ قرمز بوده که چی روحیه جنگجویی با خودش بگیره. و بر همین اساس که برن جلو. مثلا اونی که طبعش سرده، چیایی که حرارت بالاتری دارن، سنگایی که حرارت بالاتری دارن. مثلا کسی که طبعش سرده نباید لاجورد استفاده کنه، چون لاجورد خودش یه سنگ سرد و خشک است همونجا. این آدم باید مثلا عقیق سرخ تا نارنجی، چیایی که رنگ سرخ دارن. و کسایی که مثلا طبعشون آتشی هستش، مثلا زودرنجن، اینا نباید از چیای قرمز که آتششون رو برافروخته تر کنه همونجا استفاده کنن. بحث سنگا و انرژی سنگا مربوط به علم حکمت هستش همونجا، که بس بعضی میگن ما که پس سنگ گرفتیم، مثلا سیترینش گرفتیم، ما که ندیدیم ثروتی وارد بدنش. این مال علم حکمت هستش و خیلی کم افرادی هستن که بتونن انرژی سنگا رو به صورت کامل درک کنن، مگر به صورت اتفاقی خود سنگ در راستای همون چی قرار بگیره که مثلا یه جوری بشه که میگن در و تخته با هم جور بشه دیگه، خودش همون جوری خودش
جور باشه براشون. بلا کسایی که علم حکمت رو میدونن، این افراد انرژی سنگا رو به طور کامل میتونن درک کنن و برای ما افراد عادی زیاد قابل درک نیست، مگه اتفاقی دیگه سنگو تو دستمون بگیریم و خوششانسی بیارم. این صورت اتفاقی هستش. برای سنگ ماه تولد اونی که اینا تو اینترنت و جای دیگه نوشته هستش، به نظر من هر سنگی که طرف تو دستش بگیره و خوشیومنی براش بیاره، از اونی که انتظار داشت جذب اون انتظارش رو جذب کنه، اون سنگ به نظر من برای اون تب و برای اون آدم خوبه. و زیاد نباید دوستان حتما بگن که چون این گفته زمرد یا الماس گفته من باید برم حتما الماس بگیرن. سنگای دیگر رو امتحان کنن. شاید یک سنگ که از کف رودخونه یک نفر جمع کنه اینقدر براش کار به اون خواسته که از اون سنگ داشته براش انجام بشه که از اون سنگ ماه تولدش بهتر باشه. بحث دیگه ای که دوستان سوال کرده بودن، این سوالات نامتعارف هستش، به بحث ما زیاد مربوط نمیشه به بحث سنگ. گفته بودم میشه با دازینگ بریم سنگ پیدا کنیم، با دازینگ رگه پیدا کنیم، سنگ پیدا کنیم. اصلا باید بدونن اول که دازینگ بر چه مبنای کار میکنه. دازینگ از اختراعات ابوعلی سینا هستش و بر اساس انرژی درونی افراد کار میکنه. یعنی اگر طرف اخلاط فکری داره، یعنی مثلا یه جوری فکرش درگیر یک مسئله است و اون نمیتونه، دازینگ برای اون افراد دقیق کار نمیکنه و میشه یک رگه اگر جای گم بشه، به نظر من پیدا کردنش میشه با دازینگ پیداش کرد که انتهای این رگه کجا هستش. به این به بحث ما مربوط نمیشه، ولی چون سوال کرده بودن دوستان براشون در حد اطلاعات خودم جواب دادم. انشالله که دوستان از سنگ‌های ماه تولد به اینایی که در حد توانایی و اندیشه خودمون بود استفاده ببرن، موفق و مؤید باشن انشالله.